بر شما. خیلی خوش اومدید. درود درود درود. امیدوارم حالتون خوب باشه. صدای من تنظیم بشه انشاءالله. بگید صدای منو دارید؟ الان صدا خوبه، موسیقی زیاد نیست. درود بر شما سعید عزیز، درود بر شما. به هم میگید که من صدام برای شما مناسبه یا نه؟ صدای منو دارید؟ به هم پاسخ میدید؟ آیا صدای موسیقی کافی هست؟ صدا عالی. خب خدا رو شکر، خدا رو شکر. لایو امروز همونطور که گفتیم، با وجود اینکه امروز ما درد بزرگی رو تجربه کردیم در کشورمون، عرض ادب خدا رو شکر که صدا عالیه، شکر وجودتون، خدا رو شکر. با وجود اینکه امروز درد بزرگی رو تجربه کردیم و غم بزرگی رو شاهد بودیم، ولی تصمیم بر این شد که لایو رو برگزار کنیم به احترام وقتی که شما گذاشتید و به احترام زمانبندی که شما انجام دادید برای دیدن این لایو و بودن در این فرکانس آگاهی. ما تصمیم بر این گرفتیم که امشب رو در کنار هم باشیم یک ساعتی و من از شما یاد بگیرم و هر اون چیزی که دارم رو به شما منتقل کنم. لایو امروز ما همونطور که استوری کرده بودم به عنوان روز دختر مبارک هستش. آیا این لایو فقط برای خانم هاست؟ خیر، برای تمام آدم هایی که جنس مؤنث رو میشناسن، جنس زن رو میشناسن و با آگاهی از این جنس اگر خودشون باشن میتونن کیفیت زندگی خودشون رو تغییر بدن و اگر که پارتنر و یا همسرشون هستن میتونن با رعایت کردن چند تا نکته زندگی پارتنرشون یا همسرشون یا دخترشون یا خواهرشون رو افزایش بدن. و عرضم به خدمتون که وقتی ما زندگی طرف مقابلمون رو آسون کنیم، قشنگ کنیم، باعث میشه خودمون هم زندگی با کیفیت تری رو تجربه کنیم. وقتی ما قوانین ذهنی یک زن رو بدونیم، میتونیم با برخوردامون جوری رفتار کنیم که اون به آرامش برسه تا ما هم به آرامش برسیم. مخصوصا آقایون که بسیار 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 کلامشون، رفتارشون و تصمیم گیری هاشون، طرز نگاهشون میتونه یک زن رو زنده کنه یا یک زن رو به حیطه مرگ بکشونه. در آخر لایو ما تمرین خواهیم داشت، یه بازی درجه 1 با هم انجام خواهیم داد که طراحی شده براتون و پرسش و پاسخ ها رو به خاطر اینکه یک انسجامی داشته باشه لایومون که انشالله بعداً هم عزیزان خواستن مراجعه کنن و دوباره ببینن، یک انسجام قشنگی داشته باشه، آخر لایو پرسش و پاسخ داریم. اگر موافقید با یه قلب قرمز انرژی بدیم بهم تا بریم سراغ مطالب اصلی که قراره در این لایو گفته بشه. موافقید که آخر لایو پرسش و پاسخ داشته باشیم؟ شما حتی میتونید آخر لایو تشریف بیارید بالا و نظراتتون رو در مورد
مطالبی که توی لایو گفته میشه اگر سوالی دارید بپرسید و همراه هم باشیم. من امروز یه شاخه گل به دخترم گرفتم ولی خیلی وابسته هستم بهش و میترسم که تنها بشم. عزیزم، وابستگی بدترین چیزیه که ما میتونیم داشته باشیم، مخصوصا به فرزندانمون. ما اجازه رشد نمیدیم وقتی که وابستگی داریم. در مورد این مسئله حتما مفصل صحبت خواهیم کرد. توی کانال تلگرام صحبت کردیم، مجدد هم صحبت خواهیم کرد. خب لایو من مطالب رو اینجا برای شما دسته‌بندی کردم، گاهی نگاه میکنم ولی حواسم بهتون هست. به به، عزیزمون از زاهدان کنار ما هستن، خیلی خوشبختم. روز دختر مبارک. ما میخوایم که امشب به خودمون یادآوری کنیم که زنها پشت تمام مسئولیت هایی که دارن خدمتتون عرض کنم که پشت تمام خستگی هایی که دارن یک دختر شادی که هنوز با یک شکلات خوشحال میشه، هنوز با یک لبخند حالش خوب میشه، هنوز با یه جمله چقدر امروز قشنگ شدی خوشحال میشه وجود داره. هر چقدر که مسئولیتاش سنگین باشه، هر چقدر که وظایفش سنگین باشه، هر چقدر سختی کشیده باشه و هر چقدر که تعداد چرخیدنش به دور خورشید زیاد شده باشه، بگو 60، بگو 70، بگو 75، بگو 80، میدونی چی میگم؟ یعنی ما هیچ وقت نمیتونیم از یک زن دختر درونش رو بگیریم. واسه همینه که من روز دختر رو به تمام عزیزانی که حتی ازدواج کردن، حتی بچه دارن، حتی نوه دارن هم تبریک میگم. به همونایی که اون دختر درونشون رو زنده نگه داشتن، با صدای بلند میخندن، میرقصن، غذاهای خوشمزه برای خودشون درست میکنن. امروز روز دختره ولی ما خیلی از زنها رو دیدیم که یادشون رفته یه چیزایی رو. امروز میخوایم توی این لایو حس زنانگی رو در این عزیزان زنده کنیم. میخوایم یه چیزایی رو یادآوری کنیم. میخوایم امروز یکم در مورد قدرت زنانگی حرف بزنیم. قدرت زنانگی که اگر در یک زن وجود نداشته باشه قدرت زنانگی، ما خوب میدونیم که چه اتفاقی میفته. خوب میدونیم که تنظیم زندگی تغییر میکنه. واسه همین ما همیشه میگیم مردانی میتونن زنان شاد داشته باشن که زنانگی رو در همسرانشون بیدار میکنن. در جامعه صنعتی امروز که زنها هم باید به سختی مردها در جامعه فعالیت کنن، کار کنن و از خودشون مراقبت‌های شدید بکنن، ترجیح میدن زنانگی ها رو تو خودشون بکشن. ولی اون مردی برگه برنده رو داره که زنانگی ها رو بیدار کنه. ما میدونیم که اول شاید با مقاومت عزیزانمون مواجه بشیم چون یک عمری به این سبک زندگی عادت کردن، ولی در نهایت میتونیم که موفق بشیم. میخوام امروز چند تا سوال ازتون بپرسم امشب
و بازی کنیم با هم دیگه. زنانگی واقعی یعنی اتصال به اون منبع درونی که پر از عشق، پر از شهود و پر از قدرت. خیلی باشکوه. و این قدرت نیاز به مراقبت داره. این قدرت درونی، شهود، این عشق نیاز به آگاهی داره. یکی از بهترین چیزهایی که ما میتونیم قدرت زنانگی رو نگه داریم کار کردن روی ذهنمونه، روی آگاهیمونه. وقتی ذهنمون رو آموزش بدیم، آگاهی و قدرت بهش بدیم، انرژی زنانگی توی وجودش گسترش پیدا میکنه. بعضی وقتا اصلا یه تغییر خیلی کوچیک میتونه به شما کمک کنه که کل زندگیتون رو تغییر بدید. شاید براتون عجیب باشه ولی واقعیه. کل زندگی شما تغییر میکنه. فقط کافیه یکم رو ذهنتون آگاه باشید. خودتون رو دوست داشته باشید. وقتی آگاه تر بشیم قدرتمندتر میشیم. زنانگیمون افزایش پیدا میکنه. تغییرات کوچیک، استمرار، ما توی کلاس گلوبول سفید هم میگیم استمرار میتونه زندگی شما رو تغییر بده. تمرینات خودآگاهی، مایندفولنس میتونه به شما کمک کنه. زمانی که ما زنها نیاز به رقابت و اثبات نداریم، نه برای خودمون نه برای دیگران، از اون جنگ خارج میشیم. نکته خیلی مهم، تو این مسیر زندگی زنده نگه داشتن کودک درون از همه چیز مهمتره، مخصوصا برای خانوما. اون بازیگوشه، اون بی‌پرواه، اون عاشقه، همونی که هنوز دوست داره بخنده، ته دلش آب نبات قند میشه. کودک درون هر انسانی، چه مرد چه زن، منبع شادی اصیل اونه. منبع شادی اصیل. کودک درون هر فردی فارغ از جنسیت منبع شادی اصیل اونه. حالا ما چجوری باید این کودک درون رو زنده نگه داریم؟ چطوری میتونیم این قدرت رو تو خودمون فعالش کنیم؟ میتونید شما به هم بگید؟ این قدرت شادی اصیل رو چطوری تو خودمون زنده نگهش داریم؟ شما برام بنویسید. یکی از راه‌هایی که میتونیم این منبع رو زنده نگه داریم تمرینات خودآگاهیه. مراقبت از ذهنه. بودن در لحظه حاله. درود بر شما. درود بر شما. با آرامش بودن، با آرام بودنمون بریم دنبال علاقمون. درود بر شما. دیگه بخندین. با حفظ آرامش درون. حفظ آرامش درون چجوری اتفاق میفته؟ دوست داشتن جنس خودمون. دوست داشتن جنس خودمون یعنی از زن بودنمون ناراضی نباشیم. خیلی ها هستن که ناراضی هن. دنیا رو جدی نگیریم. یه عزیزی رو من میشناختم که هر روز کار جدیدی بکنیم، هر چند کوچیک، دقیقاً درست، هر روز یه کار جدید، هر چند کوچیک که خودمون به تنهایی بتونیم انجامش بدیم. مثلا رفتن توی طبیعت و
زباله جمع کردن، مثل یه نقاشی کوچیک کشیدن و رو دیوار اتاق زدن. به خودمون بپردازیم، خودآگاهی داشته باشیم. یه عزیزی رو من باهاش صحبت میکردم که ماه به ماه سر سیکل عادت ماهانش از جنس خودش متنفر میشد. چرا ما با زنها باید عادت ماهانه بشیم؟ چرا ما باید PMS رو تجربه کنیم؟ چرا مردها ندارن؟ ما زنها چقدر فلانیم، بدبختیم، ما زنها چقدر بیچاره‌ایم، همه دردها برای ماست. و انقدر از جنس خودش بیزار بود که این دردها براش روز به روز بیشتر میشد. ولی وقتی به صلح برسی، جنس خودت رو دوست داشته باشی، تمام دردها هضم میشه. لبخند زیبای زنانه روی لبان شما میشینه و این لبخند دنیا رو زیباتر میکنه. یه عزیزی رو میشناختم، یه خانم بسیار خوشخنده، میگفت جاذبه گردشگری خونه ما خندیدنای منه. این بی‌نظیره. خود دوستی، جنس خودمون رو دوست داشتن. ما وقتی که توی لحظه زندگی کنیم، برای همجنسان خودمون عیب نذاریم و دوستشون داشته باشیم. دقیقا. این همه بدگویی، این همه دشمنی، کاملا درست. ما وقتی آگاه باشیم به لحظه و در لحظه زندگی کنیم، میتونیم کودک درونمون رو، اون شادی اصیل رو زنده نگه داریم. یکی از کارهایی که میتونیم در لحظه زندگی کنیم مدیتیشن کردنه. هر چند ساده، هر چند کم، 10 دقیقه. تمرینات خودآگاهی و مایندفولنس. هر چند کم، هر چند در ابتدا آروم آروم باشه ولی استمرار. دیدیم وقتی باشگاه میریم میگه مبتدی این کار انجام بده، اگر تازه اومدی فلان حرکتو نزن، تو نمیخواد بپری، یکم کمتر شما دلاشو، چون تازه است، تازه کاری، ازت انتظاری نمیره. تو خونه هم لباسای جذاب و زیبا بپوشیم و همیشه با ظاهرمون تو خونه سورپرایز کنیم. همیشه با ظاهرمون تو خونه سورپرایز کنیم. کیو سورپرایز کنیم؟ بدترین موجودی که خداوند آفریده زن هستش. با تشکر از کامنت شما. اگر اینطوری واقعا فکر میکنید لطفاً از جمع ما خارج بشید که انرژی این گروه بسیار بالاست. اصلا خدا نمیتونه چیز بد بیافرینه. خدا ذاتاً پاکی و قشنگیه. مگه میشه از قشنگی زشتی به وجود بیاد؟ ما خیلی با هم صحبت داریم. خب پس گفتیم مدیتیشن کردن و تمرینات ذهن آگاهی میتونه به همون کمک کنه. ما باید یاد بگیریم که نه چیزی رو لازم عوض کنیم، نه لازم چیزی رو بهتر کنیم. در مسیر شکوفایی خود دوستی نیازی نیست چیزی رو عوض کنیم. نیازی نیست کسی رو عوض کنیم. و اصلا لازم نیست بهتر باشیم. ما همینی که هستیم بی‌نظیریم. ما فقط کافیه که خودمون باشیم. من آوا باشم. شما یکی از اسمای عزیزتون رو بخونم. مرضیه عزیز باشید. شما محبوبه عزیز باشید. شما رضای عزیز باشید. کافیه خودمون باشیم. آگاهتر، مهربانتر و شجاعتر برای تجربه زندگی جدید. باید شجاعت تغییر داشته باشیم. شجاعت تجربه داشته باشیم تا بتونیم کودک درونمون زنده نگه داریم.
بازی که براتون طراحی کردم آخر لایف خیلی قشنگ ما رو میبره اینجایی که باید شجاعت داشته باشیم. حتما با هم انجامش میدیم. اگر دوست داری در این مسیر پا بذاری، باید آموزش ببینی، باید یاد بگیری و همیشه راهی برای آموزش دیدن هست. همیشه راهی برای آموزش دیدن هست. فقط کافیه تو این لطفو به خودت بکنی، این فرصت رو به خودت بدی که برای آگاهی، برای مایندفولنس، برای آرامش، برای بودن در لحظه چند دقیقه در روز آموزش ببینی. برای بهتر شدن، برای کیفیت زندگی آموزش ببینی. این هدیه رو به خودت امروز به عنوان روز زن به خودت هدیه بده. و اگر مرد هستی کنار ما هستی، به همسرت هدیه بده. یک فایل آموزشی براش ارسال کن، یک لایو آموزشی براش ارسال کن. با عشق، با لبخند، با عزیزم احساس میکنم دنیای تو قشنگتر میشه با دیدن این آموزش. نه اینکه ببین فلانی چی گفت، تو کدومش رو رعایت میکنی؟ نه. کلمات ما بار و انرژی دارن. اگر ما بدونیم چطوری از این کلمات استفاده کنیم، بار کلمات رو مثبت به همسرمون بگیم، به دخترمون بگیم، به خواهرمون بگیم، معجزه میکنه. بازم میخوام روز دختر رو بهتون تبریک بگم. به دخترایی که لقب فرشته بهشون میخوره. و میخوام آرزو کنم براتون که هر روز درخشانتر باشید، هر روز آگاهتر باشید، هر روز فوران از عشق داشته باشید، عاشقتر از قبل باشید، عاشق خودتون. و اگر آقایی الان همراه ما هست که ماشاءالله تعدادتون هم کم نیست، اول مراقب کودک درون خودتون باشید. اول خودتون رو پرورش بدید، خودتون رو شاد کنید. اگر نیاز بستنی داره براش بستنی بخرید. بعد کودک درون همسرتون رو، اون دختر درون همسرتون، خواهرتون، پارتنرتون، مادرتون، اونو بیدارش کنید. زندگیتون از این رو به اون رو میشه. آقایونی که از این نعمت استفاده میکنن، نعمت دوچندان توی زندگیشون برمیگرده، چون یه خانم خوشحال دارن. وقتی من مردی همراهمه که باعث لبخند من میشه، خب یه آوای شاد داره، یه آوای خوشحال داره که انرژی رو بهش برمیگردونه. ما متاسفانه گاهی وقت، اگر موافق هستید با این جمله من به هم بگید، من دارم میخونم کامنت های شما رو. دیدید یه سری از خانوما که سالهاست خودشونو فراموش کردن؟ زنهایی که، خانمهایی که زیر بار سنگین بایدها و نبایدها له شدن. دختر خوب دختریه که، مادر خوب مادریه که، زن خوب زنیه که صدای خندش نیاد، لباس جلف نپوشه. مگه تو بچه‌ای که صورتی میپوشی؟ چرا لاک قرمز میزنیم؟ خجالت نمیکشی از سنت؟ همه درهای شادی رو به روی زنها بستن. حتی خود زنها، مادر فرزند رو درهای شادیش رو بسته، خواهر رو درهای شادیش رو بسته، پدر دختر رو درهای شادیش رو بسته. بایدها و نبایدها رو از رو خودتون بردارید. فارغ از بایدها و نبایدها. نمیگم انسانی زندگی نکنید،
من خودم رو فراموش کردم و از تنها شدن میترسم. چیکار کنیم که یادت بیاد خودتو؟ اعظم عزیز، درست میخونم اسمتون رو؟ چیکار کنیم خودتون رو یادتون بیاد؟ مادرم سلطه‌گر بوده. مادرها از این تروماها میرسه دیگه، از مادر بزرگ به مادر، از مادر به فرزند، از فرزند به نسل بعدی. و ما اگر این شیشه رو لبریز نکنیم از خوبی، فرض کنیم یک لیوان پر از آب مرکب داشته باشیم، پارچه آب سفید رو میخوایم توش بریزیم، تا زمانی که این لبریز نشه، انقدر آبهای مرکب آبی فرض کنید، انقدر باید بره تا آبی کم رنگ بشه و کم کم تبدیل به سفیدی بشه و این سفیدی رو به نسل بعدمون منتقل کنیم. و این لبریز شدنه خانومم درد داره. اون همسری که باید، اون مردی که باید کنار این زن قرار بگیره که قرار لبریز بشه و این ترومای نباید ها رو به نسل بعدی انتقال نده، باید یه مرد قوی باشه. شمایی که الان اینجا هستی، اون مرد قوی هستی که به تغییر فکر کرده. زنها یادشون رفته که صدای خندیدنشون چه معجزه‌ای میتونه بکنه. عذرخواهی میکنم. زنها یادشون رفته که صدای خندیدنشون چه معجزه‌ای میتونه بکنه. زنها یادشون رفته که بعضی اوقات میتونن خودخواهی خیلی کوچیک داشته باشن. آره، خودت رو بخواه. خودخواهی همیشه بد نیست. انقدری که ما گاهی فراموش میکنیم که برای خودمون زندگی کنیم. ما فراموش میکنیم برای خودمون زندگی کنیم و این بدترین اتفاقیه که میتونه برای زن بیفته. برام بنویسید که خودتون یا اطرافیانتون زنی رو دیدید که خودشو فراموش کرده باشه و خودشو نخواد. خندیدن از ته دل یادم رفته. امروز روز شماست. امروز روز یاداوریه. همینی که الان یادت اومده که یادت رفته نعمت بزرگیه. این یعنی در فرکانس آگاهی قرار گرفتی. یعنی میدونی که چی و نمیدونی. میدونی که چی و نداری. تو فرهنگ ما خیلی وقتا اصلا از زنها انتظار میره که همیشه فداکار باشن. همیشه زن باید سکوت کنه. همیشه باید خودشون رو قربانی کنن تا زن خوبی باشن. تو کی میخوایم این فرهنگ غلط رو ادامه بدی؟ دیدید خانومی که وقتی که غذا رو میکشه اون قسمتی از خورش که گوشت نداره رو برای خودش میکشه؟ هممون دیدیم. چرا؟ به دیگران گوشت بیشتری برسه. اون قسمت از تعدیگی که سوخته است و خودش برمیداره. چرا؟ طلایی ها برسه به بچه ها، به همسرش. تعدیگای طلایی خوشگل. ذهن زندان است و آزادی از این زندان آگاهی است. سلامت باشید. بله بله. و آزادی از این زندان آموزش میخواد. آموزش میخواد، بازی کردن با ذهن
که تو بازی ذهن قرار نگیری. به هم بگید آیا دیدید خانومی که رفته سر یخچال دیده یه میوه خراب شده، نصفش خراب شده، چاقو انداخته، نصف خرابش انداخته و اون نصف رو دیگر خورده؟ با یه بله یا نه به هم جواب بدید لطفاً. بله دیدیم. بله. چقدر این صحنه برامون آشناست؟ یا خودمون انجام دادیم، یا مادرمون انجام داده، یا زنمون انجام داده، یا زندهیمون انجام داده، یا مادر بزرگمون انجام داده. آیا کسی به خاطر این حرکت از شما تشکر کرده؟ چقدر زن خوبی بوده، همه میوه های گندیده رو حروم نکرده. چقدر زن خوبی بوده، اون تدیگ سوخته ها رو نمیریخت که حروم بشه. هیچ کس ازشون تشکر نکرد. امروز روز دختره. چی میتونی به خودت هدیه بدی؟ عزت و احترام. خود دوستی. همیشه اگر یک میوه گندیده یه جایی دیدی که یک کسی داره این کار رو انجام میده، یادت میفته حرف منو. دلیلی نداره، کسی از ما تشکر نمیکنه. همین چیزاست که باعث میشه وقتی ما به خودمون احترام نذاریم دیگران هم توی خونه به ما احترام نذارن. هیچ کس تشکر نمیکنه، تازه دیده هم نمیشیم. چه جوری دیده میشیم؟ بچه‌ها هیچ وقت یادشون نمیمونه که مامانشون چند تا میوه رو حروم نکرده، یا چقدر تهدیگ، یا ته دسر رو نریخته بره، یا ته آخر تهمونده سالادو خودش خورده. ولی همیشه یادشون میمونه که چه مادر عزتمندی داشتن، چقدر مادرشون مناعت طبع داشته، چقدر وقار داشته، چقدر محترم بوده. درسته؟ اینا یادشون میمونه. وقتی شما به خودتون احترام نمیذارید برای همین چیزای خیلی خیلی کوچیک، وقتی فرزند شما میبینه، همسر شما میبینه، برادر شما میبینه، باعث میشه تو مسائل یکم بزرگتر هم به شما احترام نذاره، چون خودتون به خودتون احترام نذاشتید. کی از شما ارزشمندتر؟ اون هم به شما احترام نمیذاره. اما همیشه این مصداق زنان نیست. خیلی از مردها هم بازی دست زنان شدن. باور کنید خیلی از زنها اسیر دست زنان دیگرن. بله درسته. ما اینجاییم که اصلاح کنیم. وقتی میگیم جنس خودمون رو دوست داشته باشیم و احترام بذاریم به هم جنس خودمون، همینه. من نمیفهمم به فکر خودم معنیش چیه. میشه مثال مملوس بزنید؟ به فکر خودم بودم معنیش یعنی چی؟ یعنی بهترین میوه توی ظرف میوه رو بردارید بخورید. همونی که برای بچه‌تون میپسندید، همونی که برای همسرتون میپسندید، همونی که برای مهمون میپسندید. یعنی بهترین لباستون رو برای خودتون بپوشید. یعنی روکشای مبلتون رو بردارید، رو فرشیا رو جمع کنید. یعنی اگه غذای سوخت مستقیم بریزید سطل آشغال. حواستون باشه نسوزه. ولی اگه سوخت خودتون رو دوست داشته باشید. به فکر خودتون باشید. یعنی ورزش کنید، پیاده روی برید، مدیتیشن کنید، کلاس آموزشی ثبت نام کنید، هنر آموزش هنر ببینید، هر چند کوچیک، نقاشی بکشید، آواز بخونید، آهنگ گوش بدید، آهنگای شاد. یعنی به فکر خودم بودم. با آدم‌های سالم معاشرت کنید، معاشرت‌های سالم داشته باشید.
با کسایی که از لبخندها حرف میزنن، از ایده ها حرف میزنن، غیبت نمی کنن. غیبت انرژی خیلی بدی داره، فرکانس بسیار ضعیفی داره. همه ما بیماری های مختلفی داریم. اینکه مدام در مورد بیماری هامون صحبت کنیم، فرکانس اطرافیانمون رو میکشیم پایین. با عزیزانی معاشرت کنید که این فرکانس رو پایین نمیکشن، از بیماریشون مدام صحبت نمیکنن، از همسرشون مدام غیبت نمیکنن. این میشه خود دوستی. یعنی به فکر خودم بودم. من مراقب ذهن و جسممم. من در لحظه زندگی میکنم، مدیتیشن میکنم، اگر بلد نیستم یاد میگیرم، تمرین ذهن آگاهی انجام میدم، کلاس هایی شرکت میکنم که رو کیفیت زندگیم تاثیر میذاره. ما باید یاد بگیریم که به عنوان مرد و به عنوان زن این اجازه رو به زنها بدهیم. حالا چون امروز لایومون مخصوص زن هاست، انقدر زن میگیم، خانم میگیم، این اجازه رو به دیگران بدهیم که خودشون رو اول دوست داشته باشن. اول خودشون رو ببینن. آیا یه مشاور زن میتونه احساس مردونه رو تشخیص بده و اگر مشکل داشته باشه میتونه درمانگر باشه؟ ببینید، وقتی که حرف از مشاور میزنیم یعنی تمام ذهن مردها و زنها رو میدونه و اگر مشاور خبره‌ای باشه بله میتونه بهتون کمک کنه. چون ما دو تای مغزمون 4 تاست، زن و مرد نداره. فقط شاید دستخط دو تای 4 تای زن با دستخط دو تای 4 تای مرد فرق کنه. اصل یکیه. این که بتونیم دستخط رو بخونیم، اگر متخصص باشیم میتونیم بخونیم. خب درست مثال زدم، متوجه شدید؟ زن بودن یعنی زندگی کردن با تمام حسای عمیق و زیبایی که خدا درون ما گذاشت، با چیزایی که با اونا خلق شدیم، خلقت پیدا کردیم. قربون محبت همتون برم. من کامنت های عاشقانتون، کامنت هایی که عشق بهم میدید رو دارم میخونم و انرژی خیلی خوب بهم میدید. خدا رو شکر که آرامش داره براتون، خدا رو شکر که لذت میبرید، خدا رو شکر که حس خوبی میگیرید. نعمت خداییه که من دارم و میتونم به شما منتقل کنم. واقعا سپاسگزارم از این همه قشنگی که دارید انتقال میدید بهم. ما اگر بتونیم عمیقاً احساساتمون رو زندگی کنیم، یعنی بتونیم بدون ترس عشق بورزیم، بدون اینکه بترسیم طرفمون پررو میشه یا نمیشه، عشق بورزیم، بدون خجالت بخندیم. از کی خجالت میکشید؟ چرا تو خیابون بلند نمیخندی؟ کی تا حالا آبروش رفته با خندیدن؟ چند روز پیش من با 2 خواهر توی خیابون معاشرت میکردم. یکی از خواهران مثل من عمیقاً احساساتش رو زندگی میکرد و خواهر دیگری مدام بود که آبرومون رفت، یواش، آبرومون رفت، چرا فلان جور نگاه کردی به آدم و آبرومون رفت، چرا این کار کرد، چرا به گرسنه اینقدر با محبت حرف زدی، آبرومون رفت. این دوست من مثلا حالا 40 خورده سالشه و گارسون 13 سالش بود. چرا نباید عشق بدیم؟ دیروز من تو ماب فروشی داشتم صحبت میکردم با خانوم، نگاه کردم چقدر چشمای زیبایی داره، چرا باید خجالت بکشم؟ عشق ورزیدم بدون ترسیدن. بهش گفتم چه چشمای زیبایی دارید. اگر تو خیابون کسی رو میبینید که داره قشنگ میخنده، بهش بگید که قشنگ میخندی.
بدون نگاه جنسی. اینو حواسمون باشه. بدون نگاه جنسی بگیم که آدما قشنگ میخندن، بگیم که آدما لباس قشنگی پوشیدن، بگیم که آدما موهاشون رو قشنگ مرتب کردن، بگیم که آدما از رنگای قشنگی استفاده کردن، بگیم که آدما چشمای قشنگی دارن بدون ترسیدن. احساسات میتونن مانع باشند؟ نه. ما احساسات بد میتونیم داشته باشیم ولی هیچ وقت مانع نیستن. احساسات بد هم جزوی از ماست. احساسات بد هم جزوی از ما وقتی که بدون شرم خودمون باشیم احساساتمون رو هم میپذیریم. خشم، ترس، اضطراب گذراست، میاد و میره. انسان سالم همه این احساسات رو داره. ممنونم از عشقی که دارید برام کامنت میکنید. میخوام به شمایی که الان پیام دادی گفتی که من خندیدن از ته دل یادم رفته، میخوام بهت بگم هنوز دیر نشد. هنوز دیر نشده هم مسیر من. هنوز دیر نشده عزیز من. هنوز اون دختر کوچولوی ته قلبت داره نفس میکشه. وگرنه تا الان 10 بار لایو زده بودی رفته بود. اونه که تو رو نگهت داشته. فقط منتظر صداش کنی. فقط منتظر سکوت کنی تا صدای اونو بشنوی. یکم سکوت کن. الان نه. بعد از لایو. صدای کودک درونتو میشنوی. بذار بازی‌ها برسیم به بازی‌ها، راحت تر باش ارتباط برقرار میکنیم. من 55 سالم همیشه خوشحال و خندونم. خدا رو شکر. شما بی‌نظیری، همتا نداری. شما دوست خوب منی. چشماتو ببند. بعد از اینکه لایو تموم شد سکوت کن. اون صدای نازک و ظریف کودک درونتو بشنو. چرا اینو میگم؟ چون تو لیاقت داری که دوباره خودتو پیدا کنی. تو لیاقت داری که خودتو پیدا کنی تا کیفیت زندگیت افزایش پیدا کنه. تو لیاقت داری خودت رو، عشقت رو، رویاهات رو زندگی کنی. میخوام یه نکته مهم بهت بگم. زنی که خودش رو به یاد بیاره توانایی داره دنیا رو عوض کنه. زنی که توانایی داره خودش رو به یاد بیاره میتونه دنیا رو عوض کنه. مخصوصاً زمانی که الان انرژی زمین انرژی زنان است. مال زنها نیست، انرژی زنان است. یعنی میدونیم که هم مرد هم زن انرژی های زنانه مردانه رو هر دو جنس دارن، فقط اندازشون فرق میکنه. چی بهش میگن؟ سایزش فرق میکنه، مقدارش فرق میکنه. من درون خودم انرژی های مردانه دارم و مردها هم درون خودشون انرژی زنانه دارن. زمین بر پایه انرژی زنانه داره حرکت میکنه. یکی از چیزای مهمی بود که امشب میخواستم توی این لایو بهتون بگم. وقتی که انرژی زنانه خودمون رو بدونیم دنیا رو میتونیم تغییر بدیم. مهم نیست جنسیت فیزیکمون چیه.
خداوند زن را به زیباترین و بهترین شکل آفرید. پس خدایم را دوست دارم و به خاطر زن بودنم. دقیقاً همینه. من بهترین چیزیم که میتونسته خلق بشه. نه چون زنم، چون منم. موسی عزیز که الان توی لایو ماست بهترین چیزیه که میتونسته خلق بشه. پس من خدا رو به خاطر این زیبایی باید دوست داشته باشم. من از خود اویم. دلم مهتاب میخواهد، کمی سرخاب میخواهد، کمی ماتیک سرخ، کمی همخواب میخواهد. در بازو خیال تخت نخی سیگار میخواهد. شعر از خودم عزیزم. آفرین، درود بر شما. شما که طبع شعر به این زیبایی داری، چطور میگی خودتو فراموش کردی؟ مگه میشه آدم خودشو فراموش کنه ولی شعر بگی؟ ما تو کلاس گلوبول سفید مفصل در مورد این مسئله صحبت کردیم. غیر ممکنه. شما فقط ذهنت ساکت نیست که صدای کودک درون تو بشنوی. به کارما اعتقاد داری دوستات؟ بله. زمین گرده، از ازل ابد گفتن. آگاهی نور است، آگاهی نور است. آگاهی نور است. درود بر شما. آگاهی نور است. ما 1000 تا چراغم روشن کنیم تا آگاه نباشیم، نوری درونمون نمایان نمیشه. درسته؟ بیاین با هم بازی کنیم. چی شد؟ اوقاست تو سرم استاد. حتما کلاس گلوبول سفید رو شرکت کنید. شرکت کردید کلاس رو به هم بگید. خب میخوایم بازی کنیم. بازی های جذاب. انقدر موقعی که طراحی کردم عشق کردم که مطمئنم شما هم به همون اندازه عشق میکنید. خوش به حالت، نفست از جای گرم بلند میشه. خیر تلاش میکنم که جایی که هستم رو گرم نگه دارم. عزیزانی که الان توی لایو هستن، منو از نزدیک میشناسن، همراهان ما میدونن که من تلاش میکنم. من زنم، شیرم با اینکه جوان نیستم، اما همانند جوانی قوی و صبورم. درود بر شما. درود بر شما. خب بریم بازی کنیم. این بازی میخواد به ما کمک کنه که عزیزم آفلاین کلاس گلوبول سفید هایلایت تلگرام طلایی رو بعد از اینکه لایو تموم شد برید، لینک کانال هست، بزنید وارد کانال تلگرام بشید. براتون پین شده، تمام فایلش آپلود شده و میتونید دسترسی داشته باشید. تو خود کانال هم که مطالب بی‌نظیری از آگاهی و فرکانس بالا براتون گذاشته میشه که انشالله استفاده کنید. چون من به محیط مورفوژنتیکی اعتقاد دارم، برای همین لینک رو برای شما گذاشتم. کلاس گلوبول سفید رو برای شما گذاشتم. محیط مورفوژنتیکی رو اگه میخواید بشناسید توی کلاس گلوبول سفید مفصل در موردش توضیح دادم. بریم بازی. این بازی میخواد به شما یادآوری کنه خود واقعیتون رو. خوب به من گوش بدید. عزیزانی که الان توی لایو هستن برام کامنت بذارن. عزیزانی که بعداً قرار آفلاین این ویدیو رو، فایل رو ببینن، هر جایی که آپلود شده کامنت بذارن یا خودشون یادداشت کنن برای خودشون، این بازی رو به خودشون انجام بدن. معجزه میکنه، زن و مردم نداره. میخوایم با هم انجامش بدیم. چشماتون رو ببندید و 30 ثانیه
به این سوالی که من بهتون میگم فکر کنید. چشماتون رو ببندید. سوال اینه: آخرین باری که بدون هیچ دلیلی خوشحال بودی کی بوده؟ دوباره میپرسم، خوب بهش فکر کن. آخرین باری که بدون هیچ دلیلی شاد بودی کی بوده؟ چشماتو باز نکن. من صدای موسیقی رو زیاد میکنم تا فکر کنی، یادت بیاد. آخرین باری که بدون هیچ دلیلی خندیدی، از ته دل شاد بودی. حالا سعی کن اون لحظه رو پیش روی چشمای خودت تصور کنی. اون لحظه‌ای که شاد بودی، اون لحظه‌ای که هیچ چیزی به جز خودت نبودی. شادی‌های مصنوعی نه، شادی‌های طبیعی. تصورش کن. یه سوال دیگه میخوام ازت بپرسم. خوب بهش فکر کن. آیا اون لحظه‌ای که شاد بودی کودک درونت کنارت بود؟ اگه اون کودک درون شاد الان جلوت نشسته بود چی بهش میگفتی؟ برام کامنت کن. اگه اون کودک درونی که شاد بوده تو اون لحظه الان کنارت بود چی بهش میگفتی؟ برام کامنت کن، بنویسید. مثلا بهش میگفتی تو کافی هستی، تو دوست داشتنی هستی، همیشه بخند لطفا. میگفتم بابا دست بردار برو، بزرگ شدم. بزرگ نشدی. اسم شما آقای سلجوقی. بزرگ نشدی آقای سلجوقی. تا وقتی که انکارش کنی هیچ وقت نمیتونی طبیعی شاد بشی. میگفتم کاش قدر اون لحظه رو میدونستم. وقتی اینو بدونی لحظه بعدی رو قدر میدونی. میدونی بازی چقدر قشنگه؟ میگفتم هوای منو بیشتر داشته باش. امروز وقتی گلدونم و آب پاشیدم و دیدم برگ داده، جانم قشنگترین چیزی که میتونه اتفاق بیفته خلقت توی زندگی شماست، توی خونه شماست. به دنیا اومده یه برگ جدید، فرکانس بسیار خوبی داره. این کودک درون باعث شر زندگی مختل بشه، باعث شده زندگی مختل بشه. نه، انکارشه آقای سلجوقی عزیز. انکار کودک درونه که باعث میشه زندگی مختل بشه. به من اعتماد کن. من چرا زمان خوشحالیم یادم نمیاد؟ بزرگترین علتی که من الان این لایو گذاشتم و این بازی رو طراحی کردم این بود که زمان خوشحالی یادت بیاد. اگر زمان خوشحالی یادت نمیاد حتما خودت رو نجات بده. میگم عشقم چه خوب هستی،
عاشقانه باش صحبت میکنی. به کودک درونم میگفتم دور سرت. اگر یادت نمیاد کی خوشحال بودی، حتما خودتو نجات بده. کارهایی که میگم رو انجام بده. تکنیک ها بسیار سازنده است. من تکنیک ها رو زندگی کردم که دارم الان ارائهش میدم. من زندگی کردم. کلاستون خیلی کلاس خوبیه، قربونتون برم، شما لطف دارید. اون کودک درونی که تو الان یادت نمیاد، اون هنوز تو وجود تو هست. فقط کافیه دستشو بگیری. دستشو بگیر، بهش بگو که چقدر ارزشمنده. مهم نیست سن شما چقدره. اون سنی که به شما عدد میده تعداد چرخیدن شما به دور خورشیده. اینجای شما یه خبر دیگه است. چرا فکر میکنین سن مانعه؟ بریم بازی بعدی. یه بازی حرکتیه. میخوام حرکت انجام بدید. یه حرکت کوچیک ولی خیلی مهم. فکر کنم باید خیلی ازش دلجویی کنم. آخ قربونتون. افسانه عزیز. خیلی باید ازش دلجویی کنید. آقای سلجوقی شما باید یاد بگیرید. سن مانع نیست. سن تجربه است. آفرین، درود بر شما عزیزانم. خدا رو شکر برای آگاهیتون. چقدر خوشحالم که میتونیم اینطوری به هم یاد بدیم و میتونیم هم مسیرامون رو کمک کنیم که توی این مسیر سبز بیشتر سرعتشون بیشتر بشه، قشنگتر بتونن راه برن و قدم بزنن. میخوایم با هم حرکت انجام بدیم. دست راستت بذار روی قلبت. میخوام لمس کنی، نفس کشیدنت رو لمس کنی، دم و بازدمت رو احساس کنی. حتی اگر احساس میکنی که خیلی باور نداری، انجامش بده. فانه. دستتو بذار روی قلبت. نفس عمیق بکش. یه نفس عمیق با من. دم. دستت روی قلبته. ضربان قلبتو احساس کن. میخوام خوب به این جمله گوش بدی. هر ضربان قلبت یعنی تو زنده ای. یعنی هنوز وقت داری به آرزوات برسی. یعنی هنوز وقت داری خودتو دوست داشته باشی. یعنی تا وقتی قلبت داره میزنه خدا بهت امید داره. اسمشو هر چی میخوای بذاری بذار. کائنات، خدا، انرژی سورس، انرژی منبع، فرقی نمیکنه. ببخشید. خدا بهت ایمان داره. خالقت بهت ایمان داره. انرژی سورس هنوز به تو اجازه نفس کشیدن داده.
پس خودت هم به خودت امیدوار باش. چرا من این فرصت رو از خودم بگیرم؟ وقتی کل کائنات داره به من فرصت زندگی کردن میده، همه هستی داره تو نظم میچرخه که من آوا نفس بکشم، ضربان قلبم رو حس کنم. توی باران حس کنی نفس کشیدنت رو. اسمای قشنگتون رو بخونم. توی علی آقا وقتی این دنیا داره میچرخه که تو فرصت نفس کشیدن داشته باشی، امید دارن بهت. چرا این فرصت از خودت؟ چرا خودت نسبت به خودت ناامید باشی؟ عقلانیه؟ اگر دستتو گذاشتی روی قلبت و قلبتو حس کردی، یه قلب قرمز برای من ارسال کن ببینم چقدر هم فکریم با هم دیگه. یا بنویس قلبمو حس کردم. یا قلب قرمز یا بنویس قلبمو حس کردم. میخوام ارتباط دو طرفه باشه. جای شما خالی. قلبا به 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 قلبا داره میاد. قربون وجودتون، خدا رو شکر که هستید. قلبمو حس کردم. قلبم از نور خدا روشنه. من با تمام وجود قلبمو حس کردم. قلبمو حس کردم. به به چقدر قشنگید. نوش جونتون، واقعا نوش جونتون. چقدر قشنگید که به هم انرژی میدید. به معنای واقعی هم مسیرید. قلبمو حس کردم. منم قلبمو حس کردم. اون زمانی که از اوج ناامیدی پا توی این مسیر گذاشتم، قلبمو حس کردم. قلبم هنوز ناراحته. حتما بیشتر همراه ما باشید. اسمتونم نمیتونم بخونم. برادر عزیزم، حتما تو کانال تلگرام همراه ما باشید. مطالب اصلی اونجا منتشر میشه. قربون خدا برم که دوست داره من زنده باشم. همش برای منه، همش برای توه. یه بازی دیگه میخوایم با هم انجام بدیم. قلباتون اومد؟ بازی کلمه است. اسمشو گذاشتم بازی کلمه. خیلی ساده تر از بازی های قبله. میخوام یه سوال ازت بپرسم. بازی اینطوریه، من سوال میپرسم، شما جواب میدی توی کامنت. اگر امروز بخوای خودت رو با یک کلمه صدا بزنی، اون کلمه چیه؟ یک کلمه‌ای که پر از عشق باشه، پر از محبت باشه و انرژی مثبت، از قسمت نیکی و پاکی شما بیاد. اسم اون کلمه چیه؟ درخشنده. دورت بگردم. اگر بخوای خودتون رو با اون کلمه صدا بزنید، مهربونم. مثلا مثل قوی، آزاد، نازنین، قهرمان، دختر زندگی، نور، معجزه، مهربان، عزیزم، امید. دیگه به به.
دلسوز و نیکخواه، نفس، با گذشت. البته حواسمون باشه گذشته بیشتر اندازم از خود دوستی ما کم میکنه. نور خدا، عباس عزیز برادر گلم، نور خدا. دقیقاً توی عکس پروفایلتون نورم مشخصه. آزاد و جنگجو، افتخار خدا، به به. من خودم نور هستم. درود بر شما زهرای عزیز. بانوی مهربانی، یلدای عزیزم، شاکر، نور خدا، به به، مهربونم. دیگه به چه اسمی خودتون رو صدا میزنید؟ قلب مهربان. به چه اسمی خودتون رو صدا میزنید؟ همراهم، دختر قوی، خوشقلبم، من عاشق مهربانم، به به، هنر خدا. سلطانیان، خانم سلطانیان، هنر خدا. درود بر شما. همیشه عاشق، شکست ناپذیر، بهارم، منم میخوام تو این بازی شرکت کنم. من خودم رو چی صدا میزنم؟ ای جان دلم، نوشته بذار اسم شمارم بگم. هر وقت وارد پیجتون میشم میگم خورشید، چون نور راهید. شکر وجودتون عزیزم، خدا رو شکر. من فقط برای اینکه اعتقاد دارم به محیط مورفوژنتیکی اطراف خودم تلاش میکنم که شما هم در این مسیر نورانی باشید، سبز باشید. طبیعت زیبا. چه نوشابه‌ای برات خودتون باز میکنید؟ آره، نوشابه باز کنیم. چی میشه؟ به کجای دنیا برمیخوره؟ یه نوشابه برای خودمون باز کنیم. همیشه برای دیگران باز کردیم. فرشته الهی، واقعا نور راهی، قربونتون برم. الهه نور. من نسبت به گذشته خودم بخوام خودم رو صدا بزنم میگم صبور، یا تسلیم در برابر تقدیر، یا سخت کوش. اعجاز زمین، چه قشنگ. انسان و شریف. من اگر بخوام خودم رو صدا بزنم، اسم خودم رو به خودم میگم بانوی ایرانی. خیلی کسی که خیلی تلاش کرده فرهنگش رو نگه داره، اصالتش رو نگه داره، در عین حال صبور باشه و قدرتمند. شما خودتون رو چی صدا میزنید؟ عزیزانی که وارد پیج ما شدن، بازی داریم انجام میدیم که داریم به خودمون فکر میکنیم که اگر بخوایم خودمون رو صدا بزنیم در همین لحظه، خودمون رو چی صدا میزنیم؟ آیا قوی، زیبا، نازنین، معجزه، شجاع، چی خودمون رو صدا میزنیم؟
امشب حالم خیلی خراب بود ولی پیاممو گرفتم. ممنون ازتون. خدا رو شکر. خدا رو شکر که پیامتون رو گرفتید. هم صدای ننشین و هم قلب مهربان. عزیز شما لطف دارید. واقعا لطف دارید. شکر وجودتون. دختر مهربان، الماس ناب، نور طبیعت. چقدر قشنگید. من درختی تنومند که ریشه هایم در عمق زمین رفته. مورد توجه خدا، عشق جان. به به. خب بریم بازی بعدی، کلمه بعدی. یکم این انرژیش بیشتره که آخر لایو هم یکم انرژیمون اوورکت بشه و بریم برای پایان امروز زیبا. بهم بگو اگر کودک درونت الان یه کاری بکنه چی کار میکنه؟ همین الان داری باهاش معاشرت میکنی؟ اگر کودک درونت یه کاری بکنه چی کار داره میکنه؟ مثلا بستنی بخوره همه لباساشو کثیف کنه، وسط خیابون بچرخه و بخنده، بدون دلیل داد میزنه که من خوشحالم، یه عالمه نقاشی میکشه رو دیوار، بپره تو برفا یا میفته تو گل بدون اینکه لباساش خراب بشه، بدون اینکه فکر کنه که لباساش داره خراب میشه. این سوال خیلی مهم، این جواب خیلی مهمیه. بدون اینکه فکر کنی لباسات خراب میشه بپری تو برفا، بپری تو گلا، اونجایی از توی وسط آسفالت آب جمع میشه، پاتو محکم بکوبی توش. چند سال این کارو انجام ندید؟ چقدر بچه هاتون خواستن این کارو انجام بدن و شما نذاشتید؟ چی میشه اگه گلی بشن؟ زندگی مگر بجز اینه؟ کامنت های شما رو بخونم. با هم شیطنت میکنیم، میده تا آخرین نفس، وسط خیابون میگه میخنده، با هم میریم رو ابرا راه بریم. ای جانم. بریم پارک بازی، با هم شیطنت میکنیم. بالا پایین میپره. من الانم این کارا رو میکنم. به به، شما بی‌نظیرید. اگه این کارو میکنید واقعا بی‌نظیرید. یه لباس رویایی خواب بپوشه، موهای بلندش رو ببافم و بخوابونمش. خسته شده. خسته شده. ازم عزیز به نکته های خیلی ریز توجه میکنی. کودک درونت خسته شده. بهش رسیدگی کن. با کودک درونم زندگی میکنم. آزاد و بی‌پروا بالا پایین میپره. با کمال صبوری میگم مراقب خودت باش. اگر قراره که کودک درونت مراقب خودش باشه، میدونی که خودت باید مراقب خودت باشی؟ تا حالا بهش فکر کردی؟ کجاها مراقب خودت نبودی؟ کجاها تو چه لحظه هایی کارهایی کردی که مراقب خودت نبودی؟ در برابر حرفا، در برابر آدمها، در برابر مکانها. چرا واقعا نمیتونم فکر کنم کودک درونم چی کار میکنه؟ چون خیلی ازش فاصله داری. فاطمه عزیزم، خیلی ازش فاصله داری. باید بهش نزدیک بشی. تو کلاس گلوبول سفید نزدیک میشیم به خودمون. بله، کاملا رایگانه کلاس گلوبول سفید. کانال تلگرام، توی هایلایت تلگرام طلایی لینک براتون گذاشته شده. برید لینک رو باز کنید، وارد گروه بشید. کلاس گلوبول سفید براتون پین شده. همه فایلاش هم آپلود شده. من بچگی هم این کارا رو نمی کردم. اگر بچگی این کارا رو می کردی الان یه حس
فوق‌العاده تری نسبت به زندگی داشتی. اگر نکردی که الان دیر نشده. برف نیست، ولی هنوز توی ایران چاله چوله خیابون زیاده. اونجایی که آب خیلی جمع شده پاهاتو بکوب توش، بذار آب بپاشه بالا. اگر سوار ماشین هستی برو تو همون چاله آبه، بذار آب اگه آدم کنارت نباشه گلی بشه، دیگران گلی نشن، خودت گلی بشه. با هم دور از قضاوت پا به پای هم بازی میکنیم. بله باران عزیز، دور از قضاوت. حسین عزیز، دور از قضاوت. از هم مسیرمون یاد میگیریم. کودک درونم خفه شده. خفه نشده، هنوز هست. کافیه شما سکوت کنید تا صداشو بشنوید. سکوت کردن آموزش میخواد. آموزش ذهن آگاهی میخواد. مدیتیشن میخواد. خود دوستی میخواد. وقتی اینا رو انجام بدید و یاد بگیرید، اونم صداش در میاد. خفه نشده. متشکرم. چشمتون پر نور. دست همه بگیریم بریم تا آسمونا اوج بگیریم. با کودک درونتون لج خواهراتون رو در بیارید، حال میده. کودک درونتون خیلی زنده است. عباس عزیز، شما هم اسم پدر من هستید. درود بر شما. دستای بابامو میبوسم. کودک درونم منو نگاه میکنه. میرم رو چمن غلط بخورم. سعی میکنه آرومم کنه و نوازشم کنه تا به آرامش برسم. به کودک درونش میگه تو کنار من باش، من آرومم. من با کودک درونم رفیقم. ترس از قضاوت نمیذاره کودک درونم رو. خیلی نکته زیبایی گفتید. اگر که از اول توی لایو با ما همراه بودید در مورد زندگی کردن احساساتمون حرف زدیم که یکیش ترس بود. اگر که از اول لایو همراه ما نبودید، لایو رو سیو میکنم مجدد بشنوید. در مورد ترس صحبت کردیم و لایو های بعدی هم. به کودک درونم میگم عزیزم، چرا کاری که کودک درونمون میخواد رو انجام نمیدیم؟ چون باهاش دوست نیستیم، چون فکر میکنیم آبرومون رفته، چون بزرگ شدیم، چون باهاش دوست نیستیم. وقتی دوست بشیم انجام میدیم. الان تو باغچه گل بازی میکردم. آخ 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 چقدر لذت بخشه. من تو بچگی این کارو میکردم. شما میکردین؟ چرا تو بچگی این کارو میکردم؟ چرا دوباره این کارو نکنم؟ یلدای عزیز، من این کارو میکنم الان نه، همین چند روز آینده. گل بازی. اینم پیام امروز من از لایو که با شما هستم. شکر وجودتون. شیرین عزیز گفته. شیرین عزیز، الان تو باغچه گل بازی میکردم، مال شیرین بود. قربونتون برم بانو. من این کارو میکنم. من پیام لایو امروز برای من این بود. خدا رو شکر به این نتیجه رسیدیم که خودم رو دوست داشته باشم. خدا رو شکر. بهترین و صادقترین رفیقم کودک درونم است. بله متشکرم، خواهش میکنم. خب خونت آباد، همه جا باید ثابت کنی بافتی هستی.
فکر کنم با همدیگه دارید صحبت میکنید. شبتون خوش. پس الان بزنم شیشه خونه مردم رو بشکنم؟ نه، خونه خودتون رو بشکن. یه شیشه بردار بشکن. یه شیشه بردار بشکن. خیلی لذت بخش. برو یه شیشه بخر ارزون، برو یه جایی بشکن، خیلی تخلیه انرژی داره. شیشه نوشابه بخر، شیشه هاشو ببر بشکن، خیلی قشنگه. اینطوری، همینطوری با کودک درونتون دوست میشید و زنده میشه. الان تو حیاط نشستم، حرفای شما رو گوش میکنم، ماهو نگاه میکنم، لذت میبرم. به به چه جای قشنگی. به به، داشتن حیاط نعمته. من اوکی هم یه نقطه کوچیک بر روی ورق یا یک خال سیاه بر روی لپ دخترک. من کیم؟ من کیم؟ یه نقطه کوچیک روی ورق یا یک خال سیاه روی لب دخترک. شما بی‌نظیری ها اعظم عزیز. با کودک درونم میخندم تا صدای خنده هامو همه بشنون. جان تو منو به تو هم نبره. جان تو منو به توهم نبر، بذار تو زمین خدا زندگی کنم. دنیا رو جدی نگیرید. میرم تا بازی تا آسمون ها برسم. با کودک درونم قایم موشک بازی میکنم. عالی بودید، شکر وجودتون، خدا رو شکر که هستید. چقدر مطالب زیبا و قشنگی. به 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 به. لایو امشب ما به پایان رسید. بی‌نظیر گذشت. اصلا ساعت رو متوجه نشدم ساعت چنده. 11:30، 1 ساعت و نیم تو لایویم. میخوام یه سوال مهم ازت بپرسم و ازت بخوام که به این سوال فکر کنی و ازت خداحافظی کنم. میخوام سوالم این باشه، خوب گوش بده. اگر هیچ ترسی، هیچ قضاوتی و هیچ محدودیتی توی دنیا وجود نداشته باشه، امروز چه شکلی زندگی میکردی؟ هیچ ترسی، هیچ قضاوتی و هیچ محدودیتی. به این سوال فکر کن. نمیخواد الان جواب بدی، میخوام فقط فکر کنی. این یه سواله به نظر ساده است ولی بسیار سوال مهم و عمیقی. وقتی بهش چند ثانیه فکر کنی میفهمی چقدر چیزا رو به خاطر ترس از دست دادی، به خاطر قضاوت از خودت دریغش کردی. یا من جزو شما نیستم یا شما جزو ماها نیستید. لایو اینجا انگاری ایران نیست، یه جایی دور از هر چی و هر جا. دقیقاً یه جایی دور از هر چی و هر جاست. ایرانه ولی دور از هر چی و هر جاست، دور از هیاهویه. چون سالهاست دارم به درون خودم سفر میکنم و مشاهده میکنم خودم و آنالیز میکنم. با کودک درونم کلنجار میرم، مدیتیشن میکنم، در صلح زندگی میکنم بدون ترس و قضاوت، فارغ از هر چی و هر جا. کاملا درست گفتید. امروز ما سعادت اینو داشتیم که با هم دیگه سفر بریم توی این لایف.
سفرمون به اعماق وجود خودمون بود. شاید تا حالا بعضیا این سفر رو نرفته باشن تو عمرشون، شاید هم خیلی قبل ترها رفته باشن. امشب رفتی. میخوام بهت بگم یادت باشه زنی که بتونه خودشو بغل کنه میتونه دنیا رو بغل کنه. تکرار میکنم، زنی که بتونه خودشو بغل کنه میتونه دنیا رو بغل کنه. زنی که خودشو دوست داشته باشه میتونه دنیا رو تغییر بده. این یک کلید واژه خیلی مهمه. شکر وجودتون. خدای شکرت به خاطر اینکه به ما این نعمت رو دادی که بتونیم چند دقیقه کنار هم دیگه در مورد آگاهی صحبت کنیم. خودمون رو بشناسیم تا بتونیم وجود خودمون رو بهتر بشناسیم، تا بتونیم در صلح باشیم، تا بتونیم کیفیت زندگیمون افزایش بدیم، تا بتونیم بخندیم، بتونیم گریه کنیم، بتونیم راحت عصبانی بشیم، نترسیم از قضاوت. خدای شکرت به خاطر این فرصتی که به ما دادی. مطمئناً اگر زمان آگاهی شما نبود هیچ وقت این لایو به دست شما نمی رسید. اگر زمان آگاهی من نبود هیچ وقت در این مسیر قرار نمی گرفتم. من تسلیم تقدیرم و تقدیر بهترین چیزیه که میتونه بر من رقم بخوره. یادتون نره مراقبه، آگاهی، سکوت چیزایی هستن که میتونن مسیر ما رو روشن کنن. نورن، آگاهیان. در سکوت بمونید، مدیتیشن کنید، مراقبه کنید، مانترا بگید، دعا کنید، نماز بخونید، هر چی که بهش اعتقاد دارید. فقط ذهنتون رو ساکت کنید تا بتونید بشنوید. تو لایوهای بعدی این سری مدیتیشن های نگاه برتر داره از نو دوباره انجام میشه. حتما اینجا در کانال تلگرام همراه ما باشید، آگاهی ها رو منتشر کنیم، در دادن اطلاعات آگاهی به دیگران بخیل نباشیم. اگر چیزی رو میبینیم که آموزنده است برای اطرافیانمون ارسال کنیم. لطف سفر، لطف مسیر به هم مسیر بودنه. لطف سفر به هم سفر داشتنه. این لطف رو از خودتون نگیرید که هم سفرها و هم مسیرهای بی‌نظیری رو به این کلاس اضافه کنید. کلاس گلوبول سفید رو بشنوید و یک گلوبول سفید بشید برای خودتون و اطرافیانتون. گلوبول سفید فقط یک کلاس نیست، فقط یک اسم نیست، یک سبک زندگیه که میتونه شما رو ارتقا بده، کیفیت زندگیتون افزایش پیدا کنه. ما دست تو دست هم کنار هم دیگه یاد میگیریم. مطالب اصلی تر توی کانال تلگرام براتون منتشر میشه. هایلایت تلگرام طلایی لینک هست، برید ببینید. دوستتون دارم و افتخار میکنم به وجودتون. شبتون بخیر.